مدالای دیگه خودم که گرفته طلا و گفا استخوان را و تاریخش من نمیفهم مقصد از مسابقه آسیایی بود در اون مکان یک طلا را گرفت. آره اون چیزا دیگه ما چیش نمیفهم مقصد دیگه دو به غیر از این مسابقه چی شده دیگه استاد خودت گفتی که از که به اصلاحی پیروزی که گرفتی مسابقاتی که بود چی احساس داشتی احساس دیگه والا چی رقم بگویم چی رقم بیان کنیم ایج دختر نمیشه دیگه احساس بسیار خوشی بود از احساس خوشی ما دیگه هیچ بالخصوص مادرش بود دیدن نمیشد و دیگه جایی در این خانه بود گفته از زرگی که به ایس آمده که بخیر او در آب گریان میکنه و ما باز اما خوشی از دست خوشی خود که باز امو تا خلاص شد حتی دستی که دیگه دوستایی که دو وقت از ما تلویزیون ما کامری همطور بسرک شده دیگه دوستایی که زنگ زد هم قدیمه گپ میزد و هم گریان میکرد دیگه دوستایی که قدیمه هم گپ میزد هم گریان میکرد ما ایران موندم که برادر خیلی تو چرا گریان نکنی نکو گریان نکنی دیگه خب میگفت هم تبریکی میگفت ولی ما هم خودش گریان میکرد یعنی بسیاری یعنی عشق خوشی بود عشق خوشی بود بسیار دیگه این یک قرار افتخار در کل ملت ما و شماست در کل افغانستان سگی افتخار باز نه تنها از یک مردم از یک قوم از یک قشر از یک مذهب باشه این از افتخارات از تمام افغانستان ماست از تمام این مربوط به یک مذهب نمیشه قوم نمیشه از تمام ملت ماست یعنی افتخارات این دعای از ملت بود یعنی دعای از ملت بود که در این جلسه دیگه که گفته که بیشتر که دعای مردم و دعای پدر و مادر دعای ملت دعای از مادرای مظلوم دعای دلسوخته های دعای نمازینا بود خدا و دعای نمازی ملت قبول کردن که بدل یک لبخند در لبای از این مردم و خدا خیرت بده قربانش باز کار و بار چی است از خود قهرمان یوسف جهانگیر کار و بار دو خودش یک غرفه داره خب غرفه داره که غرفه هم در وقتای کامل بخریم که چیز کردن و کار و بار از غرفه است شکر دیگه بیکار نیست اونم فضل خدا دارم غرفه گرفتار است و اونم غرفه دیگه همین کار سیمیساری هم میگه پاسا اونم کار از دوست بعضی دوستان در شبکه‌های اجتماعی سوال کرده بود که آیا همین در غرفه‌ای که مصروف هست مثل یک کراچی بودی دیگه باز ما این خوب شد که از زبان خودت هم شنیدیم که یعنی شغلش هم شغلی است که به اصطلاح غرفه‌گر دارم اونجا فضل خدا دارم جای افتخار است دارم اونجا در غرفه خلاص است مشیت الهی هم نیست بله که خداوند جل جلاله لطف میکنه از بین آبله دستا از بین مظلومین جامعه یک کس برجسته میسازه شاخص میسازه امروز افتخار میکنیم با وجود مبارک خودت خانوادهش